جنگنده‌های مخفی یکی از پیشرفته‌ترین فناوری‌ها در دنیای هواپیماهای نظامی هستند که هدف اصلی آنها فرار از رادارهای دشمن و کاهش احتمال شناسایی و انهدام توسط سامانه‌های دفاعی است. در این میان یکی از موضوعات جالب توجه جنگنده مخفی سخوی ایران است که در سالهای اخیر در مرکز توجهات قرار گرفته است. این جنگنده که نام سخو 57 به عنوان مدل اولیه و نسخه ایرانی آن شناخته می شود، در از تلاش‌های ایران برای دستیابی به تکنولوژی‌های پیشرفته هوافضا و نظامی را نشان می دهد. هواپیماهای سخو که توسط شرکت سخوی روسیه ساخته می شوند از جمله جنگنده های مطرح دنیا به شمار می روند. این جنگنده ها به دلیل توانمندی های پروازی، تسلیحات پیشرفته و سیستم های راداری و الکترونیکی قوی خود در بسیاری از نیروهای هوایی کشورها حضور دارند. ایران از دهه 1990 همکاری‌های نظامی خود را با روسیه گسترش داد و این همکاری‌ها در حوزه‌های مختلفی همچون خرید جنگنده‌های سخو 24 و سخو 30، تجهیزات راداری و همچنین فناوری‌های موشکی شامل سامانه‌های پدافند هوایی ادامه یافت. در کنار خرید این جنگنده ها، ایران همچنین برای دستیابی به فناوری های پیشرفته تر در صنعت دفاعی خود تلاش کرده و به همین منظور پروژه های بومی متعددی را آغاز کرده است. یکی از این پروژه ها تولید جنگنده های نسل جدید است که به عنوان نسخه های بومی جنگنده های پیشرفته شناخته می شوند. در دهه 2010 ایران به طور خاص به فکر دستیابی به فناوری‌های استلس افتاد. سخو 57 به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های استلس روسی مدل اصلی برای پروژه جنگنده‌های استلس ایرانی شد. در سال 2013 روسیه و ایران مذاکراتی را برای خرید این جنگنده آغاز کردند و در نتیجه آن ایران توانست اطلاعاتی درباره این جنگنده به دست آورد. ایران تصمیم گرفت بر اساس این اطلاعات و با استفاده از توانمندی‌های بومی خود نسخه‌ای به نام سایروس از سخو 57 را طراحی کند. این جنگنده که به طور ویژه بر روی استتار راداری، سرعت و مانورپذیری بالا و همچنین استفاده از فناوری‌های پیشرفته در تسلیحات تمرکز داشت، هدف از آن دستیابی به یک جنگنده کاملا بومی با قابلیت‌های رقابتی در سطح بین‌المللی بود. جنگنده سایروس که به عنوان نسخه ایرانی سخو 57 معرفی شده، ویژگی‌های منحصر به فردی دارد که آن را در رده جنگنده‌های پیشرفته و استلس قرار می‌دهد. یکی از ویژگی‌های برجسته جنگنده سایروس طراحی استتاری آن است. بدنه این جنگنده به شکلی طراحی شده که کمترین بازتاب امواج راداری را داشته باشد. استفاده از مواد خاص در بدنه، خطوط منحنی و سطوح غیر مسطح همگی باعث کاهش توانایی رادارها برای شناسایی آن می شود. این ویژگی ها به جنگنده سایروس کمک می کنند تا به راحتی از سامانه های راداری دشمن عبور کرده و بدون شناسایی عملیات خود را انجام دهد. جنگنده سایروس به سیستم های راداری و الکترونیکی پیشرفته‌ای مجهز است که امکان شناسایی اهداف در فواصل دور را به آن می دهد. این سیستم ها همچنین به جنگنده این امکان را می دهند که در حین انجام عملیات مخفیانه از طریق ارتباطات و رادارهای پیشرفته اطلاعات خود را با دیگر بخش های نیروی هوایی ایران به اشتراک بگذارد. سایروس به تسلیحات مدرن و متنوعی مجهز شده است. این جنگنده قادر به حمل انواع موشک‌های هوا به هوا، هوا به زمین، بمب‌های هوشمند و همچنین سامانه‌های دفاعی فعال است. از جمله تسلیحات احتمالی آن می‌توان به موشک‌های کروز و ضد راداری اشاره کرد که به جنگنده این امکان را می‌دهند که اهداف حساس دشمن را با دقت بالا مورد هدف قرار دهد.
این جنگنده همچنین از سرعت بالا و مانورپذیری بسیار خوبی برخوردار است. با استفاده از موتورهای پیشرفته و طراحی آیرودینامیکی خاص، سایروس قادر است در شرایط پیچیده جنگی به سرعت تغییر مسیر داده و از حملات هوایی دشمن جلوگیری کند. سایروس همچنین به سیستم‌های جنگ الکترونیک مجهز است که به آن امکان می‌دهند تا سامانه‌های دفاعی دشمن را مختل کرده و به نحوی عملیات‌های خود را بدون ایجاد اختلال در عملکرد به انجام برساند. این سیستم‌ها به جنگنده کمک می‌کنند تا در برابر تهدیدات راداری و الکترونیکی دشمن مقاومت نشان دهد. با وجود پیشرفت‌های قابل توجه، پروژه سایروس با چالش‌هایی نیز مواجه است. یکی از بزرگترین چالش‌ها محدودیت‌های مالی و فناوری است. ساخت جنگنده‌های استلس نیاز به بودجه بسیار بالایی دارد و ایران برای تأمین منابع لازم به چالش‌هایی برخورد کرده است. همچنین توانایی ایران در تولید برخی از فناوری‌های مورد نیاز برای ساخت چنین جنگنده‌هایی محدود است و این کشور مجبور است از همکاری‌های بین‌المللی برای تأمین قطعات خاص استفاده کند. چالش‌های دیگری که ایران با آن روبروست تحریم‌های بین‌المللی است که مانع از دسترسی این کشور به فناوری‌های پیشرفته می‌شود. در نتیجه ایران باید بسیاری از قطعات و سیستم‌های مورد نیاز را خود تولید کند که این امر می‌تواند بر کیفیت و قابلیت‌های نهایی جنگنده تأثیر بگذارد. در نهایت جنگنده سایروس ممکن است تأثیر بزرگی بر توانایی‌های نیروی هوایی ایران داشته باشد. با وجود چالش‌های متعدد، موفقیت این پروژه می‌تواند قدرت هوایی ایران را به طرز چشمگیری افزایش دهد و ایران را قادر سازد تا در برابر تهدیدات هوایی پیشرفته‌تر از همیشه مقاومت کند. اگر ایران بتواند مشکلات فنی و مالی پروژه را پشت سر بگذارد و نسخه‌های عملیاتی سایروس را به خدمت بگیرد، این جنگنده میتواند به یک رقیب جدی برای جنگنده‌های پیشرفته‌تر کشورهای دیگر تبدیل شود. همچنین تولید چنین جنگنده‌هایی نشان دهنده توانایی‌های بومی ایران در صنعت هوافضا و دفاعی است که می‌تواند در آینده به تقویت جایگاه این کشور در عرصه نظامی بین‌المللی کمک کند. جنگنده سایروس ایران با ترکیبی از فناوری‌های استلس و طراحی پیشرفته یکی از پروژه‌های مهم دفاعی این کشور در چند دهه اخیر است. این جنگنده نه تنها نشان دهنده پیشرفت‌های ایران در صنعت هوافضا است، بلکه نماد تلاش این کشور برای مقابله با تهدیدات خارجی و به دست آوردن خودکفایی در تولید تجهیزات نظامی به شمار می‌رود. با این حال موفقیت این پروژه بستگی به توانایی ایران در غلبه بر چالش‌های فناوری و مالی و همچنین تحریم‌ها دارد. در صورت موفقیت، سایروس می‌تواند یک تغییر بزرگ در توازن قدرت‌های هوایی منطقه ایجاد کند. از آنجایی که این جنگنده مخفی است، تصاویری مربوط با این جنگنده به دست ما نرسید. با تشکر از اینکه با ما همراه بودید و اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم.